منم کوروش، شاه پارس، اولین کسی که یک امپراتوری بزرگ رو بنیان گذاشت و حقوق بشر رو به همه هدیه داد. حالا گوشی رو میدم به داریوش. منم داریوش، شاه شاهان. با ساخت جاده شاهی اولین سیستم پوستی جهان یعنی چاپارخانه رو بنیان گذاشتم. من امپراتوری رو به وسیع‌ترین حد خودش رسوندم. اون رو به 20 ساتراپی تقسیم کردم و ساخت تخت جمشید رو به اوج رسوندم. گوشی رو میدم به شاه عباس. اصفهان نصف جهان. من شاه عباس صفوی پایتختم رو به مرکز هنر و زیبایی دنیا تبدیل کردم. با ارتشی نوین دشمنان رو بیرون راندم و بزرگی رو به ایران بازگرداندم. گوشی رو میدم به نادرشاه. من نادرم، شاه افشاریه، شاه ایران. من ایران رو با شمشیرم متحد کردم و دشمنانش رو از خاکش بیرون کردم. مرزها رو تا دهلی پیش بردم. ثروت هندوستان پاداش شمشیر من بود. گوشی رو میدم به کریم خان زند. درود بر شما مردم ایران، من کریم خان زندم. من وکیل شمایم. پادشاهی نکردم، خدمت کردم. این هم قصه ما، یادگاری از پادشاهان ایران.